سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو میخواهیم در مورد 9 غذا که میتونه به کبد آسیب بزنه ویدیویی رو براتون تهیه کرده ایم. کبد دائما در حال تجزیه سموم از خون که بعد از طریق ادرار یا مدفوع دفع میشه. متاسفانه برخی از سموم خطرناک در برخی از غذاها یافت میشن که باعث التهاب و آسیب به سلولهای کبد میشن و در صورت عدم درمان کبد چرب، فشار خون بالا، خطر بالای سکته، دیابت، عدم تعادل هورمونی و بسیاری از مشکلات دیگر را به وجود میاره. بررسی این نوع مواد غذایی و مواد مضر برای کبد و همچنین جایگزین‌های سالم راهی برای نجات کبده. از شماره 1 شروع میکنیم. پروتئین سویا میباشه. این پروتئین یکی از خطرناکترین افزودنی‌های غذایی است که به کبد آسیب میرسونه. پودری به نام ایزول پروتئین سویا که اغلب اونو در لیست مواد تشکیل دهنده میتوان پیدا کرد، مانند پودرهای رژیمی، پودرهای پروتئینی، همبرگرهای گیاهی، جایگزین‌های گوشت خام و مکمل‌های بدنسازی اضافه شده حاوی این مواده. همینطور بیشتر شرکت‌های مواد غذایی از سویا استفاده می‌کنند، زیرا بسیار ارزانه و سویا رو با استفاده از یک حلال شیمیایی به نام هگزان به شدت فراوری میکنن که موجب التهاب در سلولهای کبد میشه. همینطور در مرحله فرآیند از فلز سنگینی به نام آلومینیوم نیز برای جداسازی پروتئین سویا از لوبیا استفاده میشه که برای کبد، مغز و استخوان‌ها نیز بسیار مضره. در واقع یک فرد فعال متوسط فقط به حدود 100 گرم پروتئین در روز نیاز داره. بنابراین غذاهایی که به اصطلاح پروتئین هستند رو کنار بذارید و در عوض پروتئین خودتون رو از کامل دریافت کنید، مانند تخم مرغ‌های پرورش یافته ارگانیکی، ماهی قزل‌آلا آزاد و همینطور پرهیز از مصرف ماهی‌های پرورشی میباشه. غذای خطرناک شماره 2 روغن‌های گیاهیه که به اونها چربی یا روغن‌های نباتی هم میگن که در واقع از غلات و حبوباتی مانند پنبه، سویا، ذرت، گلرنگ فراوری شده و استخراج میشن. مشکل اینجاست که این دانه‌ها به شدت سمپاشی میشن و با آفتکش‌های شیمیایی، علف‌کش‌ها مانند گلایفوسید که به طور باور نکردنی به کبد آسیب میرسونه، باعث تضعیف این عضو بدن میشه. همچنین محتوای بالای امگا 6 این روغن‌ها بسیار شکننده هستند و بنابراین هنگام پختن به راحتی اکسید میشن و ترکیبات خطرناک و سرطانی رو ایجاد میکنن. وقتی غذاهای پخته شده در روغن رو میل میکنید، گلیکاسیون میتونه در خون شما بچسبه و سلولهای کبد، مغز، قلب و سایر اندامها رو مسدود کنه. حقیقت اینه که اجتناب کامل از این روغنها دشواره، زیرا روغنهای گیاهی در میان وعده‌هایی مانند چیپس، ذرت بوداده، غذاهای پخته شده، غذاهای سرخ شده، گوشت‌های فراوری شده، سس‌های سالاد، مارگارین هم یافت میشه. بنابراین برای جایگزینی اونها توصیه میشه که از روغن‌های مفید برای کبد مانند روغن زیتون خالص بکر، روغن آووکادوی فشرده سرد و روغن آشپزی نارگیل که سالم‌تر هستند استفاده کنید. سومین مواد مضر الکل که به عنوان یکی از خطرناکترین مواد برای کبد شناخته شده که باعث تجمع چربی در داخل کبد میشه که به بیماری کبد چرب هم معروفه. هنگامی که الکل می نوشید، الکل از طریق خون به کبد میره، جایی که به یک ترکیب سمی به نام استالئید تبدیل میشه که میتونه به سلولهای کبد آسیب برسونه. علاوه بر این، الکل از کاهش وزن شما در حین رژیم غذایی جلوگیری میکنه، زیرا بدن شما باید الکل رو به سوخت تبدیل کرده و قبل از اینکه بتونه به ذخایر چربی شما نفوذ کنه بسوزونه. برای همینه که تا جایی که میتونید از نوشیدن مشروب خودداری کنید. هنگام نوشیدن مشروب زیاده روی نکنید، زیرا فشار زیادی به کبد وارد میشه. همینطور سعی کنید جایگزین‌های سالم‌تری که به شما احساس آرامش میده مصرف کنید، مانند چای گل مغربی و غذاهای تخمیر شده، شکلات تلخ بدون قند و چای کامبوجا. چهارمین ماده‌ای که به کبد آسیب میرسونه فروکتوز است. امروزه سس کچاپ و سایر غذاهای سر میز اغلب با شیرین کننده‌ای به نام شربت ذرت یا فروکتوز درست میشه.
برخلاف گلوکوز که توسط سلولهای بدن استفاده میشه، اما فرکتوز مستقیما به کبد وارد میشه. لازم به توضیحه که مقداری فرکتوز در میوه‌ها و انواع توت‌ها موجوده که کاملا برای بدن مفیده. با این حال شربت ذرت فراوری شده باعث بارگیری بیش از حد کبد میشه و نشان داده شده که باعث بیماری کبد چرب هم میشه. متاسفانه اکنون بیش از 80% غذاهای بسته‌بندی شده حاوی نوعی فرکتوز به عنوان شیرین کننده هستند که به ویژه در نوشابه، آبجو که منجر به افزایش وزن هم میشه و بیماری کبد و دیابت و مقاومت به انسولین رو در بدن به وجود میاره. علاوه بر این فرکتوز همچنین میتونه سطح اسید اوریک رو هم افزایش بده که میتونه باعث نقرس و سنگ کلیه بشه. بنابراین سعی کنید شیرین کننده های سالمتری رو جایگزین غذاهای خودتون بکنید. برسیم به شماره 5. مواد افلاتوکسین ترکیبات سمی هستن که توسط کپک‌های خاصی آزاد میشن و این کپک‌ها تمایل دارن غذاهای خاصی مانند بادام زمینی، کره بادام زمینی و ذرت رو آلوده بکنن. مصرف بیش از حد سموم کپک میتونه به کبد آسیب برسونه و نشان داده شده که بیماری کبد و DNA باعث آسیب افزایش خطر ابتلا به سرطان رو هم بیشتر میکنه. برای جلوگیری از نفوذ افلاتوکسین توصیه میشه به جای اون از بادام زمینی ارگانیک استفاده کنید. میرسیم به شماره 6. غذاهای از پیش بسته‌بندی شده و فراوری شده که اغلب از پرکننده هایی از عوامل حجم کننده، غلیظ کننده یا مواد نگهدارنده برای بهبود بافت و ماندگاری غذاها استفاده میشه. به عنوان مثال این غذاها از پیش بسته‌بندی شده‌اند و در واقع قندهای فراوری شده مصنوعی رو دارا میباشند که حتی از نظر شاخص گلیسمی بالاتر از شکر سفید هستند و باعث افزایش قند خون میشن و این در نهایت منجر به مقاومت به انسولین و میل بیش از حد به قند رو در شخص به وجود میاره. متاسفانه این مواد اغلب در چیزهایی مانند غذاهای آماده شیر بچه، داروهای گوشت گاو، مکمل‌ها، سوپ‌ها، چیپس، مایع خشک کننده، سس‌ها، آبجو، کیک و پودینگ اضافه میشه. بنابراین بهتره که خودتون در خونه آشپزی بکنید و غذاهاتون رو با مواد تازه و غنی از ویتامین C مانند فلفل و سبزیجات برگ سبزدار درست کنید. غذای شماره 7 که برای کبد مضره ماهی ها هستند که بعضی از اونها جیوه بالایی دارند. جیوه یک فلز سنگینه که به مرور زمان میتونه به آرامی در داخل سلول های کبد تجمع کرده و تولید طبیعی آنزیم ها رو مختل بکنه. همچنین باعث آسیب سلولی، التهاب هم میشه و این باعث میشه که کبد از سمزدایی سایر مواد مضر بدن شما که در مورد اون صحبت کردیم جلوگیری کنه. جیوه در ماهی‌هایی مثل اره ماهی، شاه ماهی خالمخالی، ماهی تون به وفور یافت میشه. به جای اون سعی کنید از ماهی‌هایی مانند سالمون آزاد، ساردین آنچوی بیشتر مصرف کنید. همینطور به یاد داشته باشید ماهی‌های کوچک سالمتر و جیوه کمتری دارند، اما ماهی‌های بزرگتر با طول عمر بیشتر حاوی جیوه بیشتری هستند. میرسیم به شماره 8 تقویت کننده های طعم غذاست به نام مونوسودیوم گلوتامات که یک تقویت کننده طعم غذایی که اغلب به غذاهای رستورانی، سبزیجات کنسرو شده، سوپ ها، گوشت های اغذیه فروشی و سایر غذاها و فست فودها، غذاهای پیش بسته‌بندی شده برای طعم بهتر استفاده میشه. همینطور از نام‌های دیگر استفاده میشه و به عنوان برچسب‌هایی به نام نشاسته غذایی اصلاح شده، طعم دهنده طبیعی، عصاره مخمر، کلسیوم و گلوتامات و بسیاری موارد دیگر هم توصیف میشه. متاسفانه مصرف مقادیر بالای این مواد در مطالعات نشان داده که چربی ذخیره شده در کبد و چربی اطراف شکم رو هم افزایش میده که منجر به التهاب در کبد و افزایش بیش از حد وزن هم میشه. افزودن این مواد به غذا باعث میشه که بیشتر غذا بخورید، زیرا غذا رو به طرز چشمگیری خوشمزه تر میکنه و باعث میشه که فرد رو تشویق بکنه غذای بیشتری بخوره.
و در نهایت شماره 9 که مصرف نوشابه‌های انرژیزا هستند. امروزه نوشیدنی‌های انرژیزا برای کمک به بهبود تمرکز ذهنی و تأمین انرژی بدن بسیار محبوب شدند. متاسفانه این نوشیدنی‌ها در واقع خروجی انرژی شما رو از میتوکندری در سلول‌ها افزایش نمیدن و محرکیه که با مسدود کردن گیرنده‌های آدنوزین احساس خستگی رو سرکوب میکنه، اما در واقع انرژی بیشتری به شما نمیده. نوشیدن بیش از حد کافئین از نوشیدنی‌های انرژیزا میتونه باعث کم‌آبی بدن، غلیظ شدن خون و افزایش خطر ابتلا به بیماری کبد چرب بشه. بسیاری از نوشیدنی‌های انرژیزا دارای مقادیر بالای پتاسیم هستند. با این حال این نوع پتاسیم که اونها استفاده میکنن معمولاً سولفام پتاسیمه که در واقع یک شیرین کننده مصنوعی و میتونه تعادل طبیعی میکروب ها رو در بدن شما مختل بکنه و در نتیجه کبد رو هم آسیب برسونه. اکنون مطالعات به ما نشان داده که شیرین کننده های مصنوعی مانند سولفام و آسپارتام باعث مقاومت به انسولین، افزایش وزن و مشکلات قند خون میشن. بنابراین نوشیدنی های انرژیزا رو کنار بذارید و به جای اون یک پودر الکترولیت با کیفیت بالا مصرف کنید که حاوی حداقل 1000 میلی گرم سیترات پتاسیم و 100 میلی گرم سیترات منیزیمه. در واقع پودر الکترولیت به تولید انرژی الکتریکی بیشتر در سلول‌های شما به جای احساس موقتی که از نوشیدن کافئین میگیرید کمک میکنه. شاید حذف همه این غذاها از رژیم غذایی احتمالاً غیر ممکن باشه، اما ایجاد تعادل در رژیم غذایی و سبک زندگی سالم و آگاه شدن از آنچه که به بدن شما آسیب میرسونه اولین قدم بره. شما میتونید به کبد خود در سمزدایی برخی از این سموم کمک کنید. به عنوان مثال خوردن روزانه یک وعده سالاد که حاوی سبزیجات ارگانیک چیلی پایه سولفورافان رو تأمین میکنه و این مواد شیمیایی به پاکسازی کبد و سمزدایی سموم کمک شایانی میکنه. دوستان شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه افراد بیشتری این ویدیو رو تماشا کنن. همینطور گزینه زنگوله رو هم فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.